میگه اون دل که ز چشم دلبر افتاد بیمار شد و به بستر افتاد. خدا نکنه دلی که از چشم دلبر بفته که و بیمار شد و بستر افته که. به امید از این که همه دلا خوش باشه همیشه. برادرها دوستا از زندگی لذت ببریم، خوش باشیم. 4 روز خداوند چانسی به ما و شما بداده. ما و شما انسان آفرید، اشرف مخلوقات، زمین آفرید، دشت، بیابون، کوه، صحرا، نعمت‌های برای ما داده. از اینا استفاده کنیم، تشویش نکنیم، چرت نزنیم، غم هم هیچ چیز نخوریم. با خدا میموریم برادرای، میموریم. نمرود بمرد، فرعون بمرد، حضرت سلیمان علیه السلام بمرد. خوب کاکا بدماشا کمیت را میرفتم دنیا و زیر پای اینو میلرزید بمردم. ما و شما از اینا کاکتر خیال کنیم. با همین کرونا چقدر مردم مرده برادرها. با خدا میموریم. 4 روپی داریم، همون 4 روپی خوب خرج کنیم، سختی نکنیم، بریم خود دوستا و فامیلا و برادرها مسافرت کنیم، چکر بزنیم. اگه داریم هم خوش باشیم، اوی هم که نداره خوش باشه خیره. خداوند به هر کس هرچی لایق بوده بداده، به اوی هم که نداده البته میفهمیده که نداده. شکایت نکنیم، از همدیگر راضی باشیم، دوست باشیم، رفیق باشیم به همدیگر، غیبت همدیگر نکنیم، جنگ نکنیم، نکشیم همدیگر، بعد همدیگر نگیم تو خوبی مخوبم، او بعده ای بعده، او خراب مذهب مبیتر مذهب تو بعده. با خدای دنیا با هم توتیه، ارزش هیچ چیز نداره. 4 روز زنده ایم، برای خود خوش باشیم. با خدا بریم خود دوستا و رفیقا و برادرها دور هم جمع شیم، از زندگی لذت ببریم، خدا رو هم شکر کنیم. هر دقیقه کمی که نفس میکشیم شکر کنیم، همین که صحیح و سلامتیم شکر بکشیم. ما خوشحالم همینه. با خدا تا تمام مردم دنیا رو به سوی خوشی نکشونم، یالا نمیدم. هر روز ویدیو جور میکنم، الحمدلله موفقم باشم. تمام مردم ولی میگم که ظریف احمد شیر مادرتو مار خوش زختی به ویدیو خو، از ویدیو تو میگم لذت میبریم. الحمدلله.